آماده ای؟ سفر به مرکز زمین شروع شد. چقدر سنگ، اینجا کجاست؟ ما در پوسته هستیم. نازکترین لایه، محل زندگی ما. رسیدیم به گوشته. 84% حجم زمین. وای، اینجا مذابه؟ خیلی گرمه. خیر، خمیریه. دما بالا است اما فشار کمتر از هسته است. هسته خارجی. اینجا مایع. آهن و نیکل ذوب شده. چرا همه چیز میچرخه؟ این چرخش میدان مغناطیسی زمین رو میسازه. همون سپر محافظ؟ درسته. سپر ما در برابر پرتوهای خورشیدی خطرناک. نقطه مرکزی. هسته داخلی. چقدر داغه؟ چطور ذوب نشده؟ فشار فوق‌العاده زیاد باعث شده که با وجود گرما جامد بمونه. پس سخت‌ترین جای زمینه. سخت‌ترین و داغ‌ترین سفر تمام شد. برگشت به سطح.